عزیز، پیش از ویدیو رو سر کردن برای شما درباره کمپانیمون معلومات میدیم. کمپانی ما بارهای شما را از مسکو تا تاجیکستان بردن میرسانند با کفالتش. برادر حاجی شادی در مسکو بارهای شما را قبول میکند و به شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بردن میرسانند و با همه‌اش جوابگو هستند. بارهای شما را از شهر دوشنبه سرکرده، قرغن‌تپه، دنغره، کلاب، واسه، همدانی و ناحیه فرخان بردن میرسانند. آدرس را در تگ همین ویدیو میماند. معلومات بیشتر را در روی اکران به همین رقم زنگ زنید و از حاجی شادی پرسان شوید و میگذاریم به قسم ویدیو. دوستان عزیز، گفتم که درباره واتساپ، وایبر و ایمو صحبت میکنیم. خوش. وایبر قسما قطع کرده شد. شما نمیتوانید که اکنون با واسطه اودیو زوانوک و ویدیو زوانوک صحبت کنید در وایبر. و اینچنین همش محکم شدگی نیست. وایبر میتوانید که چت کنید، یعنی اسمس کنید و اینچنین واتساپ و ایمو فعالیتش دوام داده است. برای همین دوستان عزیز، هر چیز رو مثال که ما یکم در کانال گذاشتنی هستیم، مثال میبینیم، انیقش میکنیم، بعد میپرتونیم، برای که هر خیلی خبر رو ما گرفته در کانال نمیمونیم. باز گفتم که درباره همین موبی گپ بسیار اسمس ها من خیلی که روی اکران میبینین، مثال کامنتاری ها در بسیار مینویسند درباره موبی گپ. من ویدیو کرده بودم، برای همین کامنتاری ها را بسیارشان میخوانم، بسیارشان خوانده نمیتونم برای که وقت نیست، اگزامینو هسته و شما خفه نشوید و من حرکت میکنم که همه کامنتاری های شما را بخونم. موبی گپ من خودم استفاده بودم، بسیار خوب است. یکم بار که امسال استانوفه کردم، کمتر یک دو بار چسبی درست گپ، سومین بار زنگ زدم با حضور صحبت کردم. سوال ها چی هسته؟ موبی گپ در آیفون می شود یا که نه؟ راستی گپ ایشا نمیدونم انیقشه، ممکن که برارم، برای که در اندروید گفتن که به نزدیکی می شود در اندروید. و اینچنین شما باز دویم سوال چی بود که مثال برای چی ما سکچت کردن نمیتوانیم این پروگرام رو؟ برای که دوستان عزیز، همون سایتی که بابیلون موبایل هسته کمتر وزمینه، همون سایت خودش وزمینه. بعد همیشه بفهمید که مثال همه مثال زیر موبی گپ اسکچت کیسه و همون سایتی بابیلون موبایل قوت نمیکنه شاید. برای همین صبر کنین. فقط از من توصیه سحر مثال سکچت کنین، بر وقتی قطعی که شو سکچت کنین، ممکن که تستر سکچت شد. برای که میگن که 6 ساعت چیز زگروز که رفته سکچت کردن نمیشود. و یک چیز دیگر رو میگم برای شما، مثال در بینتون یهان که سکچت کردگی باشه، میتواند که با واسطه شریط، یعنی شرایط، مثال نزدیکان ما دوستان ما هستند در تلفن ما که هستن، ما میتونیم که با شریط یعنی شرایطی خود ما میگیم فرستادن و استفاده برده هستن. برای همین شما میتونید که در نزدیکتون یهان کس باشه، مثال میتونید که شما در روان کنید، شما استانوف کنید و آزادانه صحبت کنید. و سوم سوال چی است که شات های کجا میبینید؟ شد دوستان عزیز، وقتی که همون استانوف کردن تای صورتتون میمونه، نیسیوس میمونه، نام فامیلیتون و هم باری صورت ده مثال بالانس شما اونجا نشون میدهد. میتونید که اونجا مثال بالانس تونه یعنی شات تونه ببینید. بعد دوستان عزیز رو افتاده نشین، مثال ایمو هست، واتساپ هست و وایبر هم کار کرده است، فقط اودیو زوانوک و ویدیو زوانوک مثال قطع کردگیان. خیلی موبی گپ هسته، میتونیم که آزادانه تاجیکستان صحبت کنیم. وایبر خودش یک پروگرام وزمین نه دوستان عزیز، برای اودیو زوانوک و ویدیو زوانوک راست دیگه من استفاده نمیبرم. برای مهاجران ایمو خوبتره که آزاد و سبک هسته، مثال با واسطه ایمو میتونید که با فرزندان خود و پدر و مادران خود صحبت کنید. خوش دوستان عزیز، ویدیو را من بسیار دراز نمیکنم. هر ویدیو در هم گپ میگم، گپی بیهوده دراز کردن ویدیو نمیخورم. هم چیزی که باشد در سرشاری هم ویدیو مثال نایستگیم چیزی باشه هم را میگم تمام. بسیار خیلی گپ دراز نمیکنم، بیهوده صحبت نمیکنم. سوالا باشد حتما در اینستاگرام aliakbar.tj، برای که من افیر بسیار میکنم در اینستاگرام و در یوتیوب بسیار افیر کردن نمیتوانم. برای همین شما میتونید که در اینستاگرام aliakbar.tj
حقیقت سکنه در اونجا صحبت میکنیم، با چیزی که نفهمو است در اونجا همش رو میفهمونم. خوش بینندگان عزیز، این بود یک نوار دیگر به پایان رسید. در کانال ابونه شوید، در همین ویدیو لایک مانید و نزدیکان خود را دعوت کنید و کانال ما ابونه شوند تا نوارهای دیگر خداوند نگهبانی هر یک ما با شما باشد. چیناری تگی دالون تایه صدقه شوم جلوه و جولون تایه غم تنت یارکی نالون